یکی از مشکلات و معضلاتی که گریبانگیر هر اجتماعی میتونه باشه مشکل درگیر شدن فرد به اعتیاد به مواد مخدر هست. در این آزمایش ساده ترین، پرکاربردترین و ارزون ترین روش تولید کپسول های ترک اعتیاد و خدمتتون آموزش میدم. کاریه که نتیجه گرفتیم، بارها و بارها به بازار ارائه دادیم و میتونه مشتری های خوبی داشته باشه. با ما همراه باشید. سلام، من میثم هستم و اینجا هم کانال خودتون، کانال آزمایشات جذاب. در ویدیو کوتاهی که گذاشته بودم زیاد استقبال نشد از آموزش کپسول ترک اعتیاد، اما در ویدیو قبلی که تولید خمیر آتش زنه رو با هم داشتیم دوستان خیلی راغب بودن که حتماً روش تولید کپسول ترک اعتیاد رو آموزش بده. خب امروز در خدمتتون هستم با آموزش تولید کپسول ترک اعتیاد. این کپسول ها بازار خوبی دارن در عطاری ها و میتونین با روشی که خدمتتون توضیح میدم تولید کنین و به راحتی به بازار عرضه کنین. امیدوارم که هیچ کس درگیر اعتیاد مواد مخدر نبوده، نیست و نخواهد شد. صرفا این آموزش برای یه نوع کارآفرینی هست و نجات دوستانی که درگیر به مواد مخدر هستن از دام اعتیاد. یه کلیاتی من در مورد اعتیاد به مواد مخدر خدمتتون عرض کنم. فرد معتاد بعد از اینکه مواد مخدر رو میخواد بذاره کنار یه سری علائمی درش بروز میکنه. تا 72 ساعت یا 3 روز کامل تقریبا، البته بستگی به مقدار مصرف مواد مخدر و زمانی داره که استفاده کرده، مواد مخدر با آشکارسازهای معمولی داخل بازار توسط ادراری که از فرد گرفته میشه شناسایی میشن و بیشترین موزل و مشکل برای معتاد همون 3 روز اول هستش. این 3 روز اگر تموم بشه، روزهای بعد تا روز تا نهایتاً 30 یعنی 1 ماه کامل سمزدائی با این روشی که خدمتتون میگم انجام میشه و فرد از دام اعتیاد خلاص میشه. روشی که من براتون میخوام توضیح بدم روشی که به درد ترک تریاک و مشتقاتش میخوره، مثل شیره تریاک، و برای سایر روش مثل متانفتامین، کراک و مواد مخدر صنعتی رو روش تست نکردیم که جواب بگیم. مدت زیادی این کپسول ها رو تولید میکردم و به بازار عرضه میکردم. به جای اینکه پول به پکیج های گرون قیمتی که توسط ماهواره و شبکه های اجتماعی تبلیغ میشه بدیم، با همین روش ساده که خدمتتون عرض میکنم میتونیم به راحتی کسی که درگیر شیره و شیره تریاک و خود تریاک هست رو از دام اعتیاد نجات بدیم. برای این منظور ما به کپسول هایی نیاز داریم که حجم داخلش 1000 میلی گرم یا 1 گرم هست. 1000 میلی گرم یا 1 گرم. کپسول هایی هم هستن 1500 میلی گرم و 2000 میلی گرم که کپسول های بزرگی هستن و هنگام بلع شاید دچار مشکل بشه. بهترین کپسول برای این روشی که خدمتتون توضیح میدم کپسول های 1000 میلی گرمی یا 1 گرمی هست که به صورت بسته های 1000 تایی و 5000 تایی توی بازار موجوده. مواد لازم برای تولید کپسول ترک اعتیاد و خدمتتون میگم و بعد
میریم برای نحوه استفاده و دستور مصرفش. شما برای کپسول ترک اعتیاد اون هم به روش من نیاز به مقداری زنجبیل دارین، یه مقداری جوز بویا. اینا رو من دم دست داشتم آوردم خدمتتون، از مواد قبلی هست که تولید میکردم. یه مقداری دارچین نیاز هست، گرده گل و قرص دیفنوکسیلات. دیفنوکسیلات قرصی هست که در اکثر کشورها استفاده ازش ممنوع هست. خب علائم ترک اعتیاد رو من خدمتتون بگم. تا روز نهایتاً سوم اون معضلاتی که گفتم هست، فرد گریبانگیرشه، ممکنه معده‌اش دچار مشکل بشه، یعنی از حالت یبوست بیاد بیرون و به اصطلاح شکمش روون کار کنه، یه مقداری درد حاصل از خماری میاد سراغش و دچار نفخ میشه و یک سری تأثیرات روانی هم داره که این مورد بحث ما اینجا نیستش، اون دیگه باید توسط مشاوره حل بشه. موادی که گفتم خدمتتون، اینا رو شما میتونین با یه آسیاب خونگی ساده با هم میکس کنین، به صورت پودر در بیارین و به صورت فشرده داخل این کپسول ها بریزین و به بازار ارائه بدین. این بسته هاش هم بسته های 15 تاییه. مدتی که من برای استفاده از این کپسول ها در نظر گرفتم همون 15 روز هستش، ولی خب اگر کسی دوز مصرفش خیلی بالا باشه میتونین 30 روزه هم باش کار کنین. موادی که خدمتتون توضیح دادم، اون 4 تا مواد و مواد گیاهی رو به نسبت برابر با هم مخلوط میکنین، به صورت پودر در میارین و داخل 3 تا قرص اول دیفنوکسیلات میزنین. یه دونه دیفنوکسیلات کفایت میکنه. این قرص ها باید زمانی مصرف بشن که علائم خماری میاد سراغ فرد. این کپسول های ترک اعتیاد با توجه به موادی که داخلش به کار رفته شده، یکی از قوی ترین انواع کپسول های ترک اعتیاد تو بازار هست. شما این کپسول ها با این روش بسته بندی و هر عطاری دیدین، همین رنگ زرد یا رنگ آبی 15 تایی تو این بسته نایلونی دیدین، بدونین که این توسط من فرمول بندی شده. روز اول تا سوم درد خماری هر دفعه سراغتون اومد استفاده کنیم. ممکنه 3 ساعت طول بکشه از مصرف قرص، ممکنه 12 ساعت، ممکنه 18 ساعت یا 24 ساعت طول بکشه. منتها تا اون موقعی که درد خماری سراغ فرد نیومده نباید استفاده کنه، چون تأثیرشو نمیذاره. تا روز سوم به این صورت. بعد از روز سوم شما اگر مورفین تست بزنین و مورفین از بدنتون خارج شده باشه، میرسه نوبت سمزدائی. 12 تا کپسول بعدی رو هم هر شب موقع خواب استفاده کنین، هم خواب راحتی خواهید داشت بدون درد و هم اینکه توی این 12 روز بعدی این سم تقریبا از بدن شما خارج شده. پس شد توی 15 روز برای افرادی که تازه شروع کردن، ما میتونیم کاملا اثرات ناشی از اعتیاد به مواد مخدر رو از بدنشون در بیاریم. برای کسانی که شیره تریاک مصرف میکنن، چون شیره از خود تریاک خیلی قوی تر هستش و اینا، این باید به صورت 2 یا 3 برابر افزایش دوز داشته باشه. یعنی شما به جای اینکه روزی
یه کپسول استفاده کنین، دو تا کپسول استفاده میکنین یا سه تا کپسول استفاده میکنین. این مواردی که خدمتتون گفتم به شرطی هست که فرد وسوسه نشه و مجدد لب به، حالا لب میشه گفت، سیخ میشه گفت، لول میشه گفت، به مواد مخدر نزنه. اگر مجدد فرد حتی برای یک تایم خیلی کوتاهی مثلا یک وعده از مواد مخدر استفاده کنه، مجدد این روند باید تکرار شه. امیدوارم که این ویدیو هم مثل سایر ویدیوها مورد توجهتون قرار گرفته باشه. با لایک ها و کامنت هاتون از ما حمایت کنین. دوستان اگر در این مورد سوال تخصصی داشتین میتونین واتساپ بهم پیام بدین، من پاسخگوی تمامی سوالات دوستان هستم. دوستانی هم که به تازگی کانال ما رو مشاهده میکنن، این ویدیو با سایر ویدیوهای ما متفاوت بود، یک مقداری جنبه عطاری و پزشکی داشت. به سایر ویدیوهای ما هم سری بزنید و اگر خوشتون اومد سابسکرایب فراموش نشه. از وقتی که برای تماشای این ویدیو گذاشتین ممنون و سپاسگزارم.